بسم الله الرحمن الرحیم. علی اصغری هستم. در خصوص ارائه پروژه نجوم در موضوع مدارهای زمین آهنگ و کاربردهای آن یا به اصطلاح جو استیشنری ارث اوربیت که جو هم بهش میگن. میخوایم یک گذری داشته باشیم بر مشکل ارتباط زمینی یا هم دلیل استفاده از ماهواره‌ها، انتخاب مکان مناسب ماهواره‌ها در فضا، مشکل هماهنگی با زمین و کاربرد قانون کپلر، مدار زمین آهنگ و دیگر انواع مدارها، پوشش ماهواره‌ها بر روی زمین یا فوتپرینت، وضعیت ایران در مدار ژئو، اینترنت ماهواره و چند مثال از شرکت‌های سازنده ماهواره. اول ببینیم که چرا اصلا ما چه مشکلایی برای ما پیش میاد که بخوایم رو بیاریم به ماهواره. وقتی ما بخوایم یک امواجی رو از یک نقطه به یک نقطه برسونیم، ممکنه یک موانعی سر راهش باشه، مثل کوه‌ها یا موانع دیگه که این ارتباط رو مختل کنه. بنابراین نیاز به چیزی داریم که این مشکل رو حل کنه و یا مثلا بخوایم از یک کشوری به یک کشوری دیگه برسونیم که انحنای زمین در واقع باعث میشه که این اتفاق نیفته. بنابراین ما از ماهواره استفاده کنیم تا مثل یک آینه امواج رو بازتاب کنه و مشکل رو برامون حل بکنه. انتخاب مدار ماهواره باید به صورتی باشه که ماهواره خارج از جو زمین باشه، مدار ماهواره خارج از جو زمین باشه تا استحکاک و مقاومت هوای جو زمین، جاذبه زمین و اینا باعث نشه که ماهواره آتیش بگیره یا مشکلاتی براش به وجود بیاد. یه مشکل داریم، حالا مشکل هماهنگی با زمین. وقتی که یک ماهواره رو یک کشوری به فضا میفرسته، خب اون ایستگاهی که اون ماهواره به فضا میفرسته توی یک نقطه از زمین قرار داره. بنابراین باید اون ماهواره بمونه بالا سر اون نقطه همیشه تا اون ایستگاه زمینی بتونه بهش دسترسی داشته باشه همیشه. ولی خب ماهواره‌ها با سرعت‌های مختلفی گردش میکنن به دور زمین و ممکنه حرکت بکنه از بالا سر اون ایستگاه زمینی. پس برای اینکه در واقع در یک نقطه ثابت بمونه ماهوارمون، نیازه که سرعت چرخشش برابر زمین باشه یا همون 24 ساعت. هر مداری هم نتیجه میگیم که مناسب نیست برای ماهواره‌ها. یک مدار میخوایم که این اتفاق رو توش بتونیم انجام بدیم. آقای یوهانس کپلر که دانشمند و ستاره‌شناس آلمانی بودن، اومدن که و حرکت سیاره ها به دور خورشید رو مورد بررسی قرار دادن که پس از یک مدت زمانی تونستن که قانونشون رو مطرح کنن که گفتن که این قانونا رو وحی شده بهشون که مطرح کردن و ما از قانون کپلر برای بررسی حرکت ماهواره به دور زمین و ارسال کاوشگران فضایی به فضا استفاده میکنیم. قانون‌های کپلر چیا هستن؟ یه قانون اول کپلر که میگه که مسیر حرکت سیاره دور خورشید بیضی است که اگه بخوایم زمین رو در نظر بگیریم، همین اصلا باعث به وجود اومدن فصول میشه. قانون دومش اینه که زمانی که جرم به خورشید نزدیکه با سرعت بیشتری حرکت میکنه که این به خاطر جاذبه خورشید هستش. قانون سومش هم این که زمان حرکت سیاره به دور خورشید با فاصله اون سیاره تا خورشید تناسب داره که در واقع t دو تایم به توان 2 برابر است با k ضرب در d به توان 3 که عدد ثابت و یه هم فاصله هستش. آقای آرتور چارلز کلارک یا آرتور سی کلارک اومدن و قانون کپلر رو مورد استفاده قرار دادن. یه دانشمند بریتانیایی بودن و نویسنده داستان‌های علمی تخیلی هم بودن. ایشون تونستن که با معین کردن یه مداری که اجسام توش در 24 ساعت یک بار میچرخن فاصلهش رو پیدا بکنن
و خب هماهنگی با زمین برامون به وجود میاد. ایده ماهواره‌های مخابراتی هم ایشون اولین بار مطرح کردن. یک زمانی رو میتونیم ما بیابیم که در واقع مساوی 24 ساعت باشه، 24 ساعت، و اگر توی اون فرمول کپلر قرارش بدیم فاصلمون میشه 35786 کیلومتر، که این مدار که ماهواره‌ها توش هماهنگ به زمین حرکت میکنه مدار زمین آهنگ نام داره. و خب 23 ساعت و 56 دقیقه و 4 ثانیه یک بار دوره میکنه که دقیقا همون چرخش زمین هستش و زمین هم همینقدر هست، 24 ساعت همینقدر هستش. حالا مدارهای دیگه به جز مدار ژئو، یک مدار سه نوع مدار به غیر از مدار ژئو داریم. یکی مدار لئو یا لو ارث اوربیت که فاصلش از زمین بین 160 تا 2000 کیلومتره، که انرژی کمی هم نیاز ما مدار ماهواره رو بفرستیم به مدار، چون نزدیک ما هست و میتونیم شاتل فضایی و ایستگاه فضایی می رو مثال بزنیم که در 300 کیلومتری قرار دارن و خب روزانه چندین بار میچرخن به دور زمین. مثلا ایستگاه فضایی میر 90 دقیقه یک بار این اتفاق میفته. خب برخی از ماهواره‌های هواشناسی و جاسوسی و این هم از این ماهواره‌های مدار پایین یا لاور اوربیت هستن و اینکه سرعتشون یه جوری باشه که سقوط نکنن از زمین، چون سرعتشون خیلی زیادتر میشه تا قانون دوم کپلر و خب بعضی مقام سرعت این ماهواره به 27000 کیلومتر در ثانیه میرسه. و جهت چرخش این ماهواره از غرب به شرقه که همون جهت زمین هستش. دو نوع ماهواره ها ماهواره مدار میانیان یا MEO یا Medium Earth Orbit که فاصله شون از 2000 کیلومتر تا 36000 کیلومتر هستش و مدارهای بالاتر از این مدار لئو هستن مدار MEO و پایین تر از مدار ژئو که مدار ژئو در 36000 کیلومتر قرار داشت و خب اینا بیشتر مکانیاب هستن، مثل GPS آمریکا، گلناس روسیه و گالیله اروپا که دوره زمانی گردششون هم 2 تا 24 ساعت هستش. مدار بعدی مدار ژئو بود که توضیحاتش رو دادم. مدار بعدی مدار هئو هستش و در واقع ماهواره‌های مدار بسیار بیضوی هستند و highly elliptical orbit هستن که این مدارها خب بیضویت خیلی بالایی دارن. ارتفاع اون نقطه‌ای که نزدیک اون در واقع سیارم هست، سر زمین هستش، خیلی کمه. نقطه حذفشون ارتفاعش خیلی کمه، نقطه اوج هم ارتفاعش خیلی زیاده که این باعث میشه خیلی تو نقطه اوج بمونه و سریع نقطه حذف رو طی بکنه. در واقع ساعت 12 ساعت هم ممکنه طول بکشه عبور از نقطه اوجش، که اینا بر برخی از کارهای مخابراتی کاربردهای مخابراتی مناسبن. مدار ژئو مثلا برای کشوری که تو عرض جغرافیایی بارن مثل روسیه مناسب نیست، بنابراین مدار میتونه موشدهی بهتری رو برای روسیه فراهم بکنه. کشورهای از قبیل این که مدار مولنیا و تندرا هم میشه نام برد از این نوع مدار. یک نگاه در این 4 نوع مدار و خب معایب و مزایای ارتباط با مدار زمین آهنگ. اگه بخوایم مزایاش رو بررسی کنیم، همین در واقع چرخش همزمان با زمینی که باعث میشه که بالا سر یک ایستگاه فضایی بمونه و ارتباط رو همیشگی بکنه و دائمی بکنه با اون ایستگاه فضایی. و معایبش اینه که خب فاصله زیادی داره از 36000 کیلومتر، خیلی زیاد هستش و اصطلاحاً خیلی باید قدرتمند باشه اون ایستگاه زمینی تا بتونه این ماهواره رو به هوا به مدار بفرسته و این ماهوارها هم نه بیشتر از این بیشتر حدی هم نزدیکتر باشن چون امواج اختلال ایجاد میشه توشون
پس اون ماهواره‌ای که قرار میگیرن توی این مدار محدودن که این فاصله باید 2 درجه باشه، حداقل 1 تا 3 درجه، 2 درجه هم میگیم که تقریبا 180 تا ماهواره پس میتونه قرار بگیره تو مدار این ژئو، که میتونیم حساب بکنیم چقدر فاصله ماهواره‌ها چقدره، به این صورت که فاصله مدار تا سطح زمین رو که 36,000 کیلومتر هست در واقع با شعاع زمین جمع میکنیم که فاصله سطح زمین تا مرکزشه، ضرب در 2 ضرب در 3-14 که محیط اون دایره فرضیمون دراد که محیط در واقع مدار ژئومون در بیادش، که میشه 35786 کیلومتر به اضافه 6371 کیلومتر. شعاع زمین ضرب در 2 ضرب در 3-14 مساوی میشه با 264745 کیلومتر که این مقدار رو باید تقسیم بر 180 بکنیم تا فاصله هر ماهواره به دست بیاد که جوابمون 1470 کیلومتر که در تقریبا 1670 کیلومتر فاصله شون باشه. وضعیت ماهواره‌های ایران تو مدار ژئو، خب اولا مدار ژئو رو خب یک تقسیم عادلانه شده بین کشورهای جهان که هر کشوری مجوز تعداد معینی این رو بفرسته به مدار ژئو که اگر طی یه مدتی پر نشه این جایگاه توسط اون کشور، این حقش رو از اون کشور میگیرن و برای پیشرفت جهانی میدن به کشوری که این امکان رو دارن. ماهواره ایران هم 3 ماهواره داره یا یعنی 2 تاشو نداره دیگه. زهره 1 که 1356 ثبت شد، همین 1356 ثبت شدن، در نوامبر سال 2012 امتیازش باطل شده. زهره 3 در سال 2009 امتیازش باطل شده. زهره 2 در حال استفاده است با بهره‌گیری از امکانات ماهواره مدر عربسط و استفاده میشه در 26 درجه شرقی. پوشش ماهواره ها بر روی زمین رو میگن فوتپرینت که این یک ماهواره هستش که میبینید که اون قسمت وسطش خیلی در برگیرنده این ماهواره است و هرچی به بیرون میریم اون قسمت ها پوششش کمتر میشه. به اینا میگن فوتپرینت یا رد پای، در واقع رد پای ماهواره، که همچنین می‌بینید ایران تو اون در واقع شکل در پوشش کم هستش و کشورهای دیگه وسط هستن. شرکت های ماهواره‌ای مانند عربسات یا ترکسات که میتونن اینها ماهواره ها رو میسازن و میفرستن به مدار ژئو برای بهره‌گیری مخابراتی، تلویزیونی و این نوع مدارهای ژئو، ماهواره‌های مدار ژئو رو اینها تولید و ارسال میکنن. اینها شرکت‌های تولید توسعه اینترنت ماهواره‌ای هستن و میخوان که اینترنت ماهواره‌ای رو توسعه بدن در مدار لئو و ماهواره‌های مربوطه رو میفرستن به مدار لئو که 2 مثال رو داریم. اینترنت همگانی گلوبال استار که همونجور که میبینید ماهواره‌ای وجود دارن که امکان ارتباط اینترنتی رو آسون میکنن و باعث میشه این سریعتر انجام بگیره. از ماهواره‌های برای تلویزیون در مدار مئو استفاده میشه، در مدار ژئو استفاده میشه برای اینکه قرار نیست فاصله زمانی مهم نیست، این 10 ثانیه دیرتر برسه تلویزیون مهم نیست، ولی ارتباط لحظه‌ای یا اینترنت به عنوان مثال یا تلفن خب باید به این شکل انجام میشه، سرعت داشته باشه در مدار لئو. یا اینترنت همگانی استارلینک که آقای ایلون ماسک میخوان تولیدش بکنن و همچنین که میبینین یک پوشش ماهواره‌ای اینترنت ماهواره‌ای وجود داره
که میخوان رو طراحی بکنن. این عکس هم خوب میتونه این موضوع رو نشون بده و مورد استفاده قرار بگیره. نصف النهارها و مدارها، خب نصف النهار و مدارهای خود فرضی هستند که برای نشون دادن موقعیت‌های مختلف حالا گوگل مپ و کارهای دیگه استفاده میشن، که نصف النهار مبدا رو میگیم صفر یا همون گرینویچ و مدار 0 درجه هم میگیم استوا، خط استوا. وقتی از یه نصف النهار به نصف النهار بعدی میریم، خب ساعت‌ها بستگی به غرب و شرق ساعت‌ها کم و اضافه میشن که تو این تصویر کاملا واضح هستش. این یه خط هستش، خط نصف النهار هستش که این طرف و اون طرف ساعت‌ها متفاوت هستن. دایره البروج یک صفحه فرضی که از مدار 0 درجه استوا میگذره که مدار ژئو رو در بر میگیره. پس نتیجه میگیم که این مدار ژئو در 0 درجه استوا هستش. این صفحه رو بهش میگیم دایره البروج، زیرا که این تو ایام قدیم خیلی تقویم نداشتن، تقویم های دقیقی نداشتن و برای تشخیص ماه ها از صورت های فلکی استفاده میکردن و هر صورت فلکی اسمی داشته که برای صفحه فرضی بوده که از استوا میگذشته، بنابراین اسم اون رو دایره البروج بوده که ترجمه شده دایره ماه ها، دایره که اون صور فلکی روش قرار دارن میشه دیدش. همونجور که میبینید اسمهایی دارن و خب نمادهایی هم دارن و معنی هایی دارن، مثل حمل، سور، حمل، سور، جوزا، سرطان، اسد، سنبله، میزان، عقرب، قوس و غیره، که مثلا جوزا میشه دو پیکر، میزان میشه ترازو، عقرب میشه کژدم و به همین شکل. از توجه شما سپاسگزارم و تشکر میکنم.